I pulled your car over because it matches the suspect. Get your hand in your pocket. What are you, crazy? Get over here. Hey, get over here. Go and run. Hey, I'm gonna release the dog. I can't. I was just gonna see if he'll stop. Bravo Mike wearing a gray sweatpants, gray sweatshirt. 28 مارس 2019 شهر کلمبیا در کارولینای جنوبی. سامانتا یه دختر جوان 21 ساله تازه مدرک علوم سیاسیشو از دانشگاه گرفته بود و حسابی ذوق داشت. با دوستاش قرار گذاشتن یه شب توبو توی بار معروف توی کلمبیا به اسم برداک جشن بگیرن. کلی خندیدن و رقصیدن تا آخر شب که دیگه کم کم میخواستن برن خونه. سامانتا از دوستاش جدا میشه و تصمیم میگیره تنهایی با اوبر برگرده خونه. ساعت 2:09 صبح سامانتا با گوشی یه اوبر میگیره و سوار یه شورلت ایمپالای مشکی میشه. اما این اوبر واقعی نبود. دوربینای مداربسته بار این لحظه رو ثبت میکنن. لحظه‌ای که سامانتا برای آخرین بار دیده میشه. صبح فردا دوستاش هرچی بهش زنگ میزنن جواب نمیده. نگران شدن، گفتن نکنه یه بلای سرش اومده باشه. به محل کارش زنگ زدن، گفتن سامانتا اصلا نیومده. دوست پسر بیچاره سامانتا هم اومد. با هم یه نرم افزار ردیابی که روی گوشی سامانتا نصب بود رو چک کردن. دیدن که سامانتا یه مسیر رو رفته ولی یهو دیگه ردیاب کار نکرده. اونو تصمیم میگیرن به پلیس زنگ بزنن. بریم تماس تلفنی رو گوش کنیم. Hi, we were just gonna call to let you know our friend is missing. So you want to make a missing person report? Yeah, it hasn't been like 24 hours or anything, but if we could go ahead and do that, like that'd be really nice. Yeah, it don't have to be 24 hours if we report anybody missing. Oh, I don't know why I thought that. Oh, no. Yeah. We went out in 5 Points last night, and she still hasn't made it home. Her phone's dead. We don't think she like went home with like a guy or anything. Like we're like actually like worried. So. All right, what is her name? Samantha Josephson. You guys are scamming. All right, we got it. So we're gonna send an officer out there so y'all can make that report, okay? Okay, thank you so much for the help. You're welcome. No problem. All right, bye. پلیس میره خونه سامانتا و با دوستاش صحبت میکنه و کل مدارک رو بررسی میکنه. بعدش فیلم‌های دوربین مداربسته بار هم میبینه. اما یه چیز عجیب توی فیلمه. ماشینی که سامانتا سوارش شده یه شورلت ایمپالای مشکیه که یک روز قبلش هم داشته دور و بر بار میچرخیده. انگار راننده‌اش دنبال کسی بوده که سوارش کنه. این چیزیه که شک پلیس رو بیشتر میکنه. نکنه یه نفر سامانتا رو دزدیده باشه. پلیس یه اعلامیه میده و از همین میخواد اگر سامانتا رو یا ماشین مشکی رو دیدن زود به پلیس خبر بدن. 2 ساعت بعد یه خبر بعد به پلیس میرسه. توی شهر دیگه به اسم نیوزاین که حدود 100 کیلومتر با کلمبیا فاصله داشت، چند تا شکارچی جسد یه زن رو پیدا میکنن. جسد توی جنگل دور افتاده بوده و خیلی هم زخمی بوده. اونقدر زخم داشته که حتی صورتش هم قابل شناسایی نبوده. اما لباساش شبیه لباسای سامانتا بوده. پلیس سریع خودش رو اونجا میرسونه و شروع میکنه به تحقیق. با دیدن جسد وحشتناک سامانتا وحشت زده میشه. زخمای بدنش نشون میده که خیلی وحشیانه کشته شده. سرش، گردنش، صورتش و پاش همه جای بدنش زخمیه. اما کی این کارو کرده و چرا؟ از جسد آزمایش دی ان ای میگیرن. متاسفانه معلوم میشه خود سامانتاست. رئیس پلیس توی یک مصاحبه به خبرنگارا میگه که قاتل حتما این جنگل رو خوب میشناخته که جسد رو اونجا رها کرده. چون خونی که اون اطراف نبوده، معلومه که سامانتا رو یه جای دیگه کشته، بعد جسدش رو برده اینجا. پلیس حساب بانکی سامانتا رو چک میکنه. دیدن که بعد از گم شدنش یه نفر چند بار سعی کرده از آبر بانک‌های شهر پول برداره. فیلم‌های دوربینای آبر بانک یه نفر با هودی مشکی، ژاکت چرم، ماسک و دستکش رو نشون میده که داشت از کارت سامانتا استفاده میکرد. بعد همون شخص با همون شورلت این بالا رفته بود به رستوران وندی. توی فیلم دوربین رستوران یه ملحفه سفید روی صندلی عقب ماشینم بوده. پلیس نتونست چهره اون مرد رو تشخیص بده، اما حداقل میدونست که دنبال یه مرد سیاه‌پوست با هودی مشکی، ژاکت چرمی و یه شورلت ایمپالای مشکی باید بگرده. 12 ساعت بعد، ساعت 3:25 صبح 30 مارس، یه پلیس توی کلمبیا یه ماشین مشکی شورلت ایمپالا رو دید. ماشین رو نگه داشت و وقتی نزدیک شد، بوی علف به دماغش خورد. What's going on, sir? You got your license with...
got your license on you? I'm also Columbia Police Department K9. Oh, no, sir, I got a license. No, no license on you. Yes, sir, I lost my license at 12. Why not? 1048 at Blossom at 12, sir. Who's smoking the marijuana? I had smoked some earlier, sir, when I was at home. All right, man, you're going to have to step on out, man. All right. All right, here's the deal, man. I pulled your car over because it matches the suspect. Get your hand in your pocket. What are you, crazy? Get over here. Hey, get over here. Go and run. Hey, I'm going to release the dog. I can't. I was just going to see if he'll stop. Bravo Mike wearing a gray sweatpants, gray sweatshirt. Walk him up. Doors blocked, 500 block. Nunez, keep going. He's going to be on your left. بعد از یه تعقیب و گریز کوتاه، پلیس تونست مظنون رو دستگیر کنه. یه جوون 24 ساله به اسم نتانیل رولند. I got him. Get on the ground. Stop me. I'm gonna read your rights, sir, all right? You're the right to remain silent. Anything you say can will be used against the court of law. Do you understand these rights I've explained to you? Yes or no? You got anything else on you? You can't run when you smoke, can you? I knew he was gonna run. افسر کراو برگشت پیش ماشین و دید آره این یارو واقعا مشکوک میزنه. واسه همین شروع کرد به گشتن ماشینش. 10-4, I'm gonna go back to the car. یه نگاهی به ماشین انداخت و چشمش به یه کلید صورتی با یه برچسب اتاق افتاد. یه فلش هم اونجا بود با یه آیفون صورتی. به ذهنش رسید که اینا ممکنه برای 81 باشه. یعنی همون دختر گم شده‌ای که پلیس دنبالش بود. Hey, do you know what kind of cell phone R81 has? One from them was reported today? I haven't heard anything about it. That's why I stopped it, because it matches the description. Okay. I'm finding the girl's cell phone and the girl's keys in the driver's seat. Yeah, that's a pink iPhone. Pink keys with a USB drive. Good for students. Right, yeah. And the keys labeled room. Yeah. So it's kind of weird. افسر کراو شروع میکنه به گشتن ماشین. یهو چشمش به یه چیزایی میفته که خون تو رگاش منجمد میشه. صندلی عقب و صندوق عقب پر از خون بود. یه دستکش خونی، پایتکس، دستمال مرطوب و نامه تخلیه هم اونجا افتاده بود. مشخصه که یه اتفاق بدی توی ماشین افتاده. کراف از اون دختری که مسافر ماشین بود میپرسه که خانم شما اصلا این خونا رو ندیدی؟ دخترم انگار نه انگار گفت که اصلا متوجه نشده. کراف با خودش فکر میکنه که اگه میشه یک نفر این همه خون رو نبینه. اما این همه ماجرا نبود. پلیس یه رد پا روی شیشه پنجره عقبم پیدا میکنه. دیدن که قفل کودک درای عقبم فعال شده. یعنی کسی که صندلی عقب نشسته بوده نتونسته در رو باز کنه و فرار کنه. همه اینا نشون میده که این ماشین یه صحنه جرم بوده. بعد پلیس ماشین رو توقیف میکنه و میفرسته آزمایشگاه جرمشناسی. حالا باید منتظر موند و دید که آزمایش‌ها چه چیزی رو روشن میکنن. Hey man, you're not under arrest, okay? He's gonna be detained. You're just being detained because the vehicle matches a suspect vehicle of a crime that committed earlier, okay? نتانیل به جرم قتل سامانتا جوزفسن دستگیر میشه و همراه با ماریا هاوارد مسافر ماشین به کلانتری منتقل میشن. پلیس میخواست از اونا بازجویی کنه و ببینه واقعا چه اتفاقی برای سامانتا افتاده. لباسای نتانیل رو برای آزمایش جمع کردن و ازش نمونه دی ان ای گرفتن. پلیس میخواست مطمئن بشه که آیا خونایی روی لباس و داخل ماشین متعلق به سامانتاست یا نه. اگه جواب مثبت بود، یه مدرک خیلی مهم علیه نتانیل داشتن. Okay. You saw all the activity going on around your car. Okay. She bled in the back of your car. 21-year-old. 21-year-old girl. Can see you on video picking her up. Lots of video. نتانیل یه داستان عجیب رو تعریف میکنه. میگه که شب حادثه اصلا پیش ماشینش نبوده و داشته با دوستاش توی مهمونی خوش میگذرونده. حتی میگه که ماشینش رو به یکی از دوستاش قرض داده. اما وقتی پلیس ازش میخواد که اسم دوستش رو بگه یا یه جوری داستانش رو ثابت کنه، هیچ جوابی نداشت. پلیس فیلمای دوربین مدار بسته رو به نتانیل نشون میدن. فیلمایی که اون رو نزدیک آبربانک و داخل ماشین نشون میده. اما نتانیل زیر بار نمیره. میگه که این آدما توی فیلم اصلا خودش نیست. حتی قسم میخوره که اون شب اصلا نرفته سمت بردای و هیچ وقت هم نرفته شهر نیوزاین که جسد سامانتا اونجا پیدا شد. اما پلیس میدونه که نتانیل توی همون شهر نیوزاین بزرگ شده و پدر مادرش هم هنوز دارن اونجا زندگی میکنن. خونه پدر مادرش هم فقط 1 مایل با جایی که جسد سامانتا پیدا شده
فاصله داره. پس خیلی احتمال داره که نتانیل هنوز اون منطقه رو خوب بشناسه. Victim was found deceased in a rural area. Your neck of the woods, where you're from. یه مدت کوتاهی بعد از بازجویی نتایج آزمایش DNA از خونه‌ای داخل ماشین نتانیل اومد. همونطور که پلیس حدس میزد خونه‌ها متعلق به سامانتا بود. حالا دیگه یک مدرک قوی علی نتانیل داشتن، یه مدرکی که دیگه نمیتونست انکارش کنه. پلیس نتانیل رو دوباره برد اتاق بازجویی، این بار با یه اعتماد به نفس بیشتر و یک مدرک غیر قابل انکار. خواستن ببینن که نتانیل وقتی با این حقیقت مواجه میشه چه واکنشی نشون میده. آیا بالاخره اعتراف میکنه یا هنوز سعی میکنه خودش بیگناه جلوه بده؟ The blood in your car. It's positive. It's her blood. Okay? Just because her blood is in my car means I was the one that did it. I didn't commit the crime, sir. I did not kidnap or murder anyone. خب دوستان به نظر میرسه که نتانیل یه جورای حق باشه. فقط یه فیلم بی‌کیفیت از دوربین رستوران وندیه که نشون میده اون شب با ماشین بیرون بوده. پس پلیس به این فکر میفته که شاید یه نفر دیگه هم اون شب توی ماشین بوده، یه نفر که همه چیزو میدونه. پلیس تصمیم میگیره بره سراغ ماریا، همون دختری که مسافر ماشین بود. ماریا اولش به پلیس گفته بود که اصلا خون رو توی ماشین ندیده، اما حالا حقیقت رو میگه. ماریا میگه که شب حادثه نتانیل خونه اون بوده. ساعت 1:30 صبح ماریا میخوابه، اما وقتی نیمه شب از خواب بیدار میشه میبینه که نتانیل رفته. ساعت 5 صبح به نتانیل پیام میده که اگه زودتر با ماشین برنگرده به شیفتش توی مکدونالد نمیرسه. نتانیل بالاخره برمیگرده، اما ماریا 40 دقیقه دیر به سر کارش میرسه. توی راه هم متوجه خون روی صندلی عقب میشه و وقتی که از نتانیل میپرسه بهش میگه که به تو ربطی نداره و سرت تو کار خودت باشه. همون شب ماریا یه خبر توی تلویزیون میبینه که میگه سامانتا جوزفسن بعد از سوار شدن به یه ماشین که دقیقاً شبیه ماشین نتانیل بوده ناپدید شده. حالا دیگه ماریا مطمئن میشه که نتانیل یه کاری کرده. Columbia police say surveillance video shows the 21-year-old getting into a dark car, possibly a Chevy Impala. A license plate number was not immediately available. ماریا با صدای لرزون به پلیس گفت که از نتانیل میترسیده و برای همین به پلیس زنگ نزده. میگفت که اگه نتانیل میفهمید که به پلیس خبر داده معلوم نبود چه بلایی سرش میاره. حتی وقتی ازش میپرسن که چرا اولش دروغ گفته و گفته بود که خون رو توی ماشین ندیده، میگه که اشتباه کرده، خواب‌آلود بوده و حواسش نبوده چی میگه. اما حالا که ماریا داشت با پلیس همکاری میکرد یه فرصت طلایی برای پلیس بود تا بتونن نتانیل رو محکوم کنن، چون نتانیل بعد از جنایت رفته بود خونه ماریا. پلیس از ماریا خواست که اجازه بده خونش رو بگرده و ماریا هم قبول کرد و چیزایی که پلیس توی خونه ماریا پیدا کرد واقعا باور نکردنی بود. یه چاقوی چند کاره با 2 تیغه که روش خون بود و یه مشت دستمال مرطوب، حول کاغذی و لباسای خونی که همون لباسایی بود که نتانیل توی فیلم آبربانک پوشیده بود. حتی روی ژاکت چرمی هم یه چیزای شبیه جای ناخن بود که انگار کسی ناخناشو روش کشیده بود. اما این همه مدارک نبود. نتایج آزمایش DNA هم اومد، نشون داد که زیر ناخنای نتانیل DNA سامانتا هم وجود داره. خون روی لباسا هم آزمایش شد، معلوم شد که خون سامانتاست. دیگه هیچ شکی نبود که نتانیل قاتله. پلیس دیگه همه مدارک لازم برای محکوم کردن نتانیل رو داشت. تاریخ دادگاه مشخص شد و نتانیل باید به خاطر جنایتی که مرتکب شده جواب پس بده. اما پدر مادر نتانیل باور نمی‌کردن که پسرشون یه قاتل باشه. اونا توی مصاحبه گفتن که پسرشون هیچ نقشی توی این جنایت نداشته و حتما یه اشتباهی شده. You made this thing so bad. I want to know if you did this thing and tell me. That's all I want to know. Tell me the doggone truth. A tearful plea from Henry Rowland, the father of accused killer Nate Rowland. His parents say they were shocked to learn their youngest child is now charged in the death of Samantha Josephson, whose body was found less than 3 miles from their home. Nate's mother, Loretta, says her son is innocent. He is a very good young man. And when I talked to him, and I talked to him yesterday, and he told me, he said, that wasn't him. And I believe him. He said, that's not him. The couple's other son says Nate was not in the car that surveillance video shows the USC student getting into. My son was telling me that Nate passed out at a house party. Yeah. He checked his pockets when he woke up. He checked his pockets. He didn't have his keys. So he walked outside to try to find his vehicle. He found the vehicle, opened the door, seen his keys, and seen all the blood inside the vehicle. The family is not allowed to visit Nate, but this is what his father wants him to know. But if you didn't do it,
I'm all out for you. You ain't got to worry about it. I'm behind you 100%. And I know he told my wife he didn't do it. And I know my wife ain't gonna lie about something like that. So I'm behind him 100%. But I can tell you one thing. My son's innocent. And I know that from the bottom of my heart. پدر و مادر نتانیل با تمام وجود به بیگناهی پسرشون ایمان داشتن. شاید هم فقط نمیخواستن باور کنن که پسرشون دستش به خون آلوده شده. اما دیگه فرقی نمیکرد. مدارک و شواهد اینقدر زیاد بود که دیگه جایی برای شک نمیذاشت که نتانیل قاتله. حدود 1.5 ماه بعد از قتل سامانتا مراسم فارغ التحصیل دانشگاه کارولینای جنوبی برگزار میشه. اما یه جای خالی اونجا بود. جای خالی سامانتا. صندلیه که باید سامانتا روش مینشست و این خیلی غم انگیزه. Fellow Gamecocks, we must ensure that what happened to Samantha will never happen to any college student in the land or any person ever again. We'll ask, what's my name, before getting into any rideshare vehicle. That will certainly save lives. Class of 2019, on the count of 3, as a pledge to ourselves for our personal safety and to honor Samantha Josephson, why don't we repeat on the count of 3 all together? What's my name? My name is Samantha Josephson. 1, 2, 3. What's my name? My name is Samantha Josephson. تو این حال و هوای غمگین خانواده سامانتا رفتن دانشگاه و مدرک دخترشون رو گرفتن. انگار خود سامانتا اونجا بود، اما نبود. از اون طرف خانواده نتانیل هم دست رو دست نذاشته بودن. یه صفحه تو اینترنت ساخته بودن که برای هزینه وکیل نتانیل پول جمع کنن. حتی میگفتن که نتانیل بیگناهه، اما خب کسی باور نمیکرد و فقط $240 جمع کردن. دادگاه نتانیل 19 جولای 2021 شروع شد. دادستان برایان گیبسون اومد و شروع کرد به حرف زدن. Ladies and gentlemen of the jury, March 28th, 2019 was supposed to be a celebration. Samantha Josephson and friends were gathering together as a celebration of life. But what they didn't realize, what they could never have realized, is that the defendant, Nathaniel David Rowland, had his eyes firmly fixed on Samantha Josephson. دادستان گیبسون شروع کرد به چیدن پازل جنایت برای هیئت منصفه. اول از همه فیلم‌های دوربین مدار بسته رو نشون داد که ماشین نتانیل داشت چندین بار دور بر محله 5 پوند میچرخیده. انگار یه شکارچی دنبال تومش میگرده. سامانتا بیچاره هم فکر میکنه این همون اوبر خودشه و سوار میشه. اما وقتی میخواد پیاده شه میبینه که با قفل کودک درا رو قفل کرده بودن و سامانتا توی تله افتاده. دادستان با صدای بلند و محکم میگه که نتانیل با چه وحشیگری سامانتا رو با چاقو به قتل رسونده. اون همه جراحت سامانتا رو توضیح میده و میگه که فقط یک آدم دیوونه و سادیسمی میتونه همچین جنایت وحشتناکی رو انجام بده. گیبسون بعدش میگه که گوشه سامانتا و نتانیل با هم به سمت نیوزاین در حرکت بودن تا اینکه یهو ردیابی گوشه سامانتا قطع میشه. بعد نتانیل میرسه به نیوزاین و جسد سامانتا رو اونجا میذاره. اما چرا نتانیل این کارو کرده؟ گیبسون گفت که نتانیل به شدت به پول نیاز داشته. همونطور که یادتونه یه نامه تخلیه هم توی ماشینش پیدا شد. یعنی داشتن از خونه بیرونش میکردن. شاید هم برای همین دست به این جنایت زده باشه. With all things being considered, the simplest explanation is the truth. We believe that the simple explanation is that Nathaniel David Rowland kidnapped Samantha Josephson. We believe that the simple explanation is that Nathaniel David Rowland murdered Samantha Josephson. And ultimately, after you hear all of the evidence in this case, we'll be asking that you return a verdict of guilty of all counts, because he is indeed guilty in all counts. Thank you for your time. Thank you for your patience. بعد از اینکه دادستان حرفاشو زد و همه مدارک و شواهد رو علیه نتانیل ردیف کرد، نوبت به وکیل مدافع رسید که از موکلش دفاع کنه. همه منتظر بودن که ببینن وکیل مدافع چه حرفایی برای گفتن داره. وکیل مدافع الیشا گود با یه لبخند مرموز شروع کرد به صحبت کردن. گفت که بازرسا یه سری نمونه دی ان ای دیگه هم از روی بدن سامانتا جمع کردن، اما هیچ کدومشون مال نتانیل نبوده. این حرف مثل یک بمب توی دادگاه ترکید. Ladies and gentlemen, I want you to hear this number again, and that is 0.
That's the amount of DNA on Samantha Josephson's body that matches Nathaniel Rowland. 0. It's not on her clothing. It's not under her ripped and torn fingernails. It's not on her ankles. Ladies and gentlemen, there's 0 evidence that Nathaniel Rowland was the one that kidnapped and killed Samantha Josephson. یکی از شاهدای مهم دادگاه ماریا هاوارد بود، همون دختری که مسافر ماشین نتانیل بود. ماریا با جزئیات بیشتری در مورد رفتارهای مشکوک نتانیل در روز بعد از ناپدید شدن سامانتا حرف میزنه. ماریا گفت که وقتی از نتانیل پرسیده که کلاه آفتابگیرش کجاست، نتانیل گفته که انداخته دور چون پر از خون بوده. و وقتی ماریا سعی کرده در مورد خون بیشتر سوال کنه، نتانیل بهش گفته خفه شه. What did he tell you? It had blood on it. I'm gonna need you to repeat that. It had blood on it. He told you that the visor had blood on it. Yes, ma'am. What'd you ask him? Why would the hat have blood on it? And what'd he tell you? Mind my business. Mind your business. And what, if anything, did you notice about the car at that point? That it was like dry blood in the car, on the dashboard and beside the seats. And where else did you see blood? In the back seat. What did you do when you saw the blood? I asked him, why is it blood in the car? Did you hit a dog? And what did he say? Mind my business. ماریا با چشمایی پر از اشک میگه که خیلی ترسیده بوده و فکر میکرده اگه به پلیس زنگ بزنه نتانیل بلایی سرش بیاره. ماریا گفت که اون شب اصلا نتونسته بخوابه. همش به سامانتا فکر میکرده و اینکه چه اتفاقی براش افتاده. اما جرئت نمیکرده به کسی چیزی بگه. حتی به خانواده‌اش هم چیزی نگفته. Can you again explain to the jury why you didn't call the police then? Because I was scared. Scared of what? For my life and my child. No further questions, Your Honor. توی دادگاه نتانیل یه شاهد دیگه هم حضور داشت که حرفاش خیلی مهم بود. یه مرد دیگه به اسم اوشمار ویلیامز، صاحب یه مغازه تعمیر گوشی به اسم سیلیار سیتی. اوشمار میگه که 29 مارس 2019 یعنی یه روز بعد از ناپدید شدن سامانتا، یه مردی با شولت ایمپالای مشکی اومده مغازش که یه آیفون صورتی رو بفروشه. وقتی اوشمار داشته گوشی رو بررسی می‌کرد، یه چیز عجیب توجهش رو جلب می‌کنه. عکس زمینی گوشی یه عکس کریسمس از یه زن سفید پوسته. اوشمار و اون مرد سر قیمت به توافق نمیرسن و مرد با گوشی از مغازش میره بیرون. اما چند وقت بعد وقتی خبر دستگیری نتانیل رولند همه جا پخش میشه، اوشمار یهو میفهمه که اون مرد همونی که اومده مغازش. اوشمار سریع با پلیس تماس میگیره و همه چیز رو تعریف میکنه. Were you working in your store on March 29th of 2019? Yes, ma'am. I remember, someone tried to sell me a phone that morning. Do you remember what the person was wearing when they came into your store? Yes, ma'am. I want to say he had a black hoodie on. Do you see the person who tried to sell you the phone in the courtroom? Yes, ma'am. Where is he? Yeah, right there. What does he have on? In the blue shirt and tie. Please let the record reflect that he has identified the defendant, Your Honor. It does. Thank you. No further questions. توی دادگاه یه متخصص پزشک قانونی به اسم توماس بیورم اومد و در مورد زخم‌های چاقو روی بدن سامانتا توضیح داد. اون چیزایی گفت که واقعا دلهره آور بود. توماس بیور گفت که سامانتا بیشتر از 100 بار با چاقو زخمی شده. این یعنی قاتل با چه عصبانیت و خشمی به سامانتا حمله کرده. حتی تصور کردنش هم سخته. بیور در مورد هر کدوم از زخم‌ها توضیح داد. گفت که هر کدومش کشنده بوده. اون گفت که سامانتا حتی خیلی زجر کشیده تا جون بده. این حرفا باعث شد که همه کسایی که توی دادگاه بودن گریهشون بگیره. حتی بعضی از اعضای هیئت منصفه هم نتونستن جلوی اشکاشون رو بگیرن. When she presented you, what was it that you saw that grasped your immediate attention? There were two things first. The first thing was that she had an extensive amount of insect activity on the surface of the body. And the second thing, pretty much at the same time, was that she had many stab wounds over the surfaces of the body. And you mentioned the number 100. Were you able to count the number of stab wounds as you observed Ms. Josephson's body? Yes, it's over 100. I think somewhere around 120. دکتر بیور یه چاقوی بزرگ و ترسناک رو از توی جعبه بیرون آورد و به همه نشون داد. همون چاقویی که باهاش سامانتا رو به قتل رسونده بودن. با دیدن اون چاقو همه کسانی که تو دادگاه بودن وحشت کردن. This knife has two blades and they are relatively parallel. They are bent at the tip and
They're the size appropriate for the wounds that I saw. This is the weapon. اما در ادامه دادگاه یه اتفاق غیرمنتظره افتاد. بازرس پلیسی که بعد از دستگیری نتانیل ازش عکس گرفته بود اومد و یه چیز خیلی مهمو گفت. بازرس پلیس گفت که با وجود اینکه ناخن‌های سامانتا شکسته بود و زیر ناخناش دی ان ای یک مرد پیدا شده بود، اما روی بدن نتانیل هیچ زخم، خراش یا نشونی از درگیری وجود نداشته. But again, you don't see anything on him, right? In what terms? On his face, as far as scratches? As far as scratches, no, I do not. You don't see any marks? I do not see any marks on his face. I do not see cuts on his face. Same thing with the arms? Same thing. Both sides? Correct. And his hands? Both sides? Correct. Thank you very much. I have nothing further. و در نهایت رسیدیم به بخش پایانی دادگاه. دادستان دانیل گولدبرگ برای آخرین بار ایستاد و شروع کرد به صحبت کردن. اون همه مدارک و شواهدی که توی دادگاه ارائه شده بود رو یک بار دیگه مرور کرد و از هیئت منصفه خواست که نتانیل رو گناهکار بدونن. Use your common sense to see a clear picture of what happened March 29, 2019. The clothing, where the body was found, a mile from his house. All of the videos showing the Impala. Mountain Brook, all the trash is found there, the blood, the knife, all the things tying him to that location. The forensic analysis of the phones, the fingerprints, the autopsy. When the smoke is cleared, the picture comes clearly into focus. And there is only one reasonable conclusion. 21-year-old Samantha Josephson did not deserve this. She was a daughter, a sister, a friend, a girlfriend, and a future law student. Ladies and gentlemen, the state of South Carolina humbly asks that upon consideration of all the evidence, you return a verdict and you find Nathaniel Rowland guilty of murder, guilty of kidnapping, and guilty of possessing a weapon. Thank you. وکیل مدافع هم دست بردار نبود و گفت که تمام چیزایی که دادستان گفته فقط یه سری حدس و گمانه و اصلا مدرک قوی و قطعی وجود نداره. گفت که دادستان داره یه سری واقعیت‌های مهمو نادیده میگیره و یه داستان الکی سرهم کرده. Nathaniel Rowland did not have a mark on him. Not a cut, not a bruise. They checked him and nothing. The unidentified people that the state wants to just brush off like they're no big deal, they do matter. DNA evidence does matter. Her blood being in the car and Nathaniel Rowland driving the car does not mean that he is the one that killed him. Killed her. What I can ask of you is to not let your emotions dictate your decision. Don't let your emotions, the fact that this is a sad, tragic, heartbreaking case, dictate your decision when you go deliberate. That's what I can ask of you. The state has not proven that Nathaniel Rowland kidnapped Samantha Josephson. They have not proven that he has killed her, and they have not proven that he had a weapon during those crimes. They have failed at meeting their burden. I ask that you find him not guilty. Thank you. بعد از اینکه وکیل مدافع و دادستان حرفاشونو زدن، هیئت منصفه برای مشورت و تصمیم گیری نهایی به اتاق مشورت رفتن. حالا دیگه همه چیز به تصمیم اونا بستگی داره. و در نهایت بعد از 1 ساعت خورده‌ای هیئت منصفه از اتاق مشورت اومد بیرون. Indictment number 2019 GS 42450, the state of South Carolina versus Nathaniel David Rowland. This is an indictment for murder.
We, the jury, find the defendant guilty. On four-person jury. This is signed by the four-person jury on 3rd July 27, 2021. نتانیل رولند در تمام اتهامات از جمله قتل درجه 1 سامانتا جوزفسن گناهکار شناخته میشه. قبل از اینکه قاضی حکم نهایی رو صادر کنه، خانواده سامانتا با دلی شکسته و چشمایی پر از اشک در دادگاه حاضر شدن تا برای آخرین بار از دخترشون و زندگی کوتاهش بگن. Nothing will replace her. Nothing I can say will bring her back. And nothing that I can say I know will ease my family's pain and heartache. No time to say goodbye. No time to tell Sammy all the things I would have wanted to say. No time to kiss her Kevla. Nothing but memories can fill the emptiness of Sammy's passing. He is pure evil. I pray that he feels Samantha's pain. In here are over 90 impact statements of friends and family of how they've been devastated for the last 28 months. I have repeated nightmares and visions of him, the monster, stabbing her. I have visions of her taking her last breath. I only wish we could inflict the same or more pain he inflicted upon Sammy. Please, I beg you, please, give him life and never see the light. در ادامه دادگاه مادر نتانیل هم میخواست از پسرش دفاع کنه و بیگناهی اونو ثابت کنه، اما قاضی وسط حرفاش پرید و اجازه نداد که ادامه بده. They have accused our son of a crime that he didn't commit. You know, I'm not going to hear any claim of innocence. Okay. He is guilty of murder, and I'm not listening to any claim of what he did not do. But he's a loving child. He's a good person, very respected, and respect up. And I thank the court. Thank you. و در نهایت نوبت به خود نتانیل رسید که برای آخرین بار توی دادگاه حرف بزنه. همه ساکت شده بودن که ببینن اون چی میخواد بگه. آیا بالاخره به جنایتی که مرتکب شده اعتراف میکنه یا تا آخرین لحظه به دروغاش ادامه میده؟ Is there anything you would like to say? Your Honor, I know I'm innocent. But I guess what I know and what I think really doesn't matter. I just wish the state would have done more in finding out who the actual person was, instead of being satisfied with detaining me and proving my guilt. I feel like if they would have done further research in certain areas, نتانیل رولند به حبس ابد بدون امکان آزادی مشروط محکوم شد. اون قرار بقیه عمرشو توی زندان ایالت کارولینای جنوبی بگذرونه و به خاطر مرگ غم‌انگیز سامانتا قانون سامی تصویب شد. With today's enactment of Sammy's law, we will give passengers a greater sense of security by clearly and visibly marking the vehicles of rideshare drivers and require drivers to post unique identifying materials so riders can confirm their driver's identity before stepping into the vehicle. I want to especially thank and commend Marcy and Seymour, and Sydney's been with them every step of the way, who in the face of deep personal tragedy have made it their calling to spread awareness about ride-sharing safety through the What's My Name campaign to encourage riders to ask their drivers 3 simple words, what's my name, before entering the vehicle. We cannot begin to imagine the terrible grief the Josephson family has carried, and I'm well aware that this could have happened to any member of our community. The problem with senseless tragedies is that they are indeed senseless. Yet we can
and we must strive to bring sense to the world to prevent another tragedy. It is our greatest responsibility to ensure the public safety and to implement smart policies to prevent tragedies so that no other family, friend, neighbor, or community should have to grieve as the Josephsons have and suffer another loss of a bright star like Samantha.